میگن کدام بچه از امریکا رفت در کابل بر زن کردن، پدر دختر که پرسان کرد گفت که چی کاره هستی؟ و تو لیس آمدی شور نمیخوری، در اونجا چی کار میکنی؟ من دیسی بلست هستم. دیسی بلستش چیست؟ در جایی که من محترم استاد میکنم کس حق نداره که در جانم دست بزنه. چکم در پشت خانه میایه، هر کس هم که در جانم دست بزنه خودم یک تهمت ناقص. ولو یک کس دیگه از امریکا آمده بود، ما پرسان کردیم گفت ما 15 تویت خوندیم، من که برای دوستای ما تلفن کردم گفت تویت اونموست که از روی سرکا موتر جنبه کنه. این قسم که برای تو چک میایه خو 1000 دفعه من دخترم میتونم. از دختر پرسان کرد که باش که امی لحظه از پیش رویم خود نبیل جان مسکین یار از پیش رویم تیر شد، باش یک 4 بیتی برش بخوانم. اگر یارم شوی یارت من میشم، تو هرمونیا شوی سازت من میشم، از او خانه که آوازت برایم، بلا گردان آوازت من میشم. تشکر قربان شما. خوی دخترک خود پرسان کرد، دخترک هم چون مکتب نخوانده بود گفت که بچیم اینو یک بچه از امریکا آمده ایره میگیری؟ دخترک گفت پدر جان دلت خودت اختیار داری، دلت با پیر میتی، دلت با جوان میتی، دلت با هر کسک میتی. یک شو یک دختر حق داره. مقصد ما در خانه شویم بلام کمش کن. آقلا شوی کرد، زلیخا شوی کرد، کلگی شوی کرد، یک ماه ماندیم. خوی دختره که بر ازی آروسی کردن و بچه هم خانه داماد بر ازی یک خانگه که جور کرد و بچه فامیلش نبود. یک دفعه شب آروسی رفتن برش یک جای پارتی را گرفتن، پس سر آمدن دمی خانه مخصوصه که برای شاب آروز جور کرده بودن. وقتی که شاب آروز رفت و یک دفعه ای بچه سای به مترکایی اول دم چپرکت شیشت موی خود کشید، دوم بینی خود کشید، سوم پیچکش و پلاس کشید، یک پای خود واز کرد، چهارم دندانای خود کشید. این دخترک یالته که دید پس در او خانه رفت چیغ زد من پدر مرا برکی دادی که سر من خود توتا کرد.